در قرآن لفظ بغتتن میاد. بغتتن معنایش چی است؟ ناگهان. فاخذناهم بغته، ناگهان گرفتیم، بیخبر بودن گرفتیم ایشانه. افامنوا مکر الله فلا یأمن مکر الله الا القوم الخاسرون. آیا در امنین از مجازات ناگهانی خدا؟ در امنین از مجازات ناگهانی خدا؟ فلا یأمن مکر الله، از مجازات ناگهانی خدا جز زیانکاران کسی دیگه در امن نیست. اونی که مسلمان است هر لحظه در ترس است که خدایا سر معصیت جان من نگیر، سر گناه جان من نگیر، خدایا مرا ببخش. و خدا کلانترین هشدار، کلانترین استارت، کلانترین گوشتابی همین زلزله هرات است.